هلو گایز، خیلی خوش اومدین دوستان. تو این ویدیو همونطور که گفته بودم قراره وسایلی که توی ویدیو قبلی آنباکس کردیم اسمبل کنیم. کارت گرافیک 3060 تی و 32 رم و سی پی یو 700K اینجور حرفا. حتما تا آخر ویدیو ببینید. قبل اینکه بریم سراغ اسمبل این سیستم خیلی خفن، یادتون نره حتما چنلم سابسکرایب کنید که از اینجور ویدیو بیشتر بذارم. لایکتون نره اگر بیشتر ویدیو خوشتون اومد، اگر ویدیو خوشتون نیومدم لایک کنید و اینکه نظراتتون رو حتما تو کامنت من بگید. اگه اشتباهی کردم هم خوشحال میشم نظرتون رو بدونم. خیلی ممنون. بریم سراغ اسمبل سیستم.
مدول اسمبل پاور رو بهتون نشون نداده بودم، مثلا یه پاور ماژولا رو، یه کابل 24 تا مادربرد، این مستقیم میخوره به سمت راست مادربرد که این دوتا هم وصل میشه به خود پاور. قشنگ جاهاشون هم معلومه، هیچ دشواری هم نداریم، خیلی راحت میره تو پاور رو علاوه برکت. خب عرضم حضورتون که دشواری بعدی برای کابل ساتا، یعنی برق ساتا دیگه بهش نمیان کابل ساتا. ما یه دونه هارد داریم، یه دونه هم RGB کنترلر داریم. این ساتا ها که اینطوریه میخوره به هارد و سی دی رام و نمیدونم RGB کنترلر اگه داشته باشید این شکلیه که این طرف پاورش این 5 تایات که خیلی راحت اینم اینطوری وصل کردم که تبدیل بشه به 4 تا برق ساتا. البته خب بچه‌ها سی پی های مادربردهای جدید مثلا این Z490 کلا نسل 10 ها اینطوریه که یه دونه 8 پین میخوره، یه دونه 4 پین. بعد احتمالاً پاورتون اگه خیلی قدیمی باشه همچین فاکتورایی نداره. خب عرضم به حضورتون که آره منم باید 2 تا کابل وصل کنم. یه دونه خب 8 به 8 که روش هم نوشته سی پی یو، یه دونه هم بازم 8 به 8 ولی 8 به 2 تا 4. میبینی؟ آره پس این دوتا رو هم من وصل میکنم براتون. آها نگاه کن نوشته دیگه 8P CPU، یعنی CPU 8P. یه دونه این عرضم به حضورتونم که PSU قشنگ نوشته، نگاه کنید این سرش که بعد وصل به پاور نوشته PSU، این سرش که بعد وصل به CPU نوشته CPU. خیلی راحت و ایزی شما وصل میکنید و خب اینم پاور کابل پاور سی پی یو. گفتم دیگه کارت گرافیکمون هم که همونطور که دیده بودید 2 تا 8 پین میخواد. خب این به نظر من بچه‌ها نگاه کنید، من الان یه کابل اینجا دارم، بذارید الان بهتون نشون بدم. یه کابل دارم که 8 رو کرده، نگاه کنید اینجا نوشته یه 8 PSU کرده 2 تا 8 PCI. اگه یه 2 تا از این کابلا وصل کنید خیلی بهتره، چون که از لحاظ برق دیگه کارت گرافیکتون کم نمیاد. یعنی که به جای که این 2 تا رو بغل هم وصل کنید 2 تا دونه از این کابلا رو هر کدوم فقط یکشون رو وصل کنید، اینطوری به نظر من خیلی بهتره. پس من 2 تا از این PCI اکسپرس رو وصل میکنم که خدای نکرده از لحاظ برق برای کارت گرافیکمون مشکل به وجود نیاد. البته خب پاور 1000 وات و عمرن کم بیاره، ولی کار از محکم کاری. اینم از این فکر کنم دیگه کارمون تکمیله. بعضی موقع هم میبینید مثلا ساتا هاتون جاهای مختلفی هم، مثلا هارد پایین کیسه، مثلا یه دیویدی رایتر دیویدی رام دارید بالای کیسه، مثلا 2 تا از این 5 تا یا وصل کنید، 2 تا کابل پاور ساتا وصل کنید. اینا از کابل فکر کنم دیگه کابل دیگه لازم نداشته باشه.
خب بچه‌ها بعد از مدت طولانی خیلی طولانی اسمبل این سیستم تموم شد. بچه‌ها نکنید اسمبل سیستم انقدر زمان برد، RGBش انقدر زمان برد، درست کردن RGB شو، سینک کردن همه RGB ها. حالا باز خدا رو شکر مثلا کولر سی پی اون یا مثلا RGB دیگه‌مون کولرمستر بود و کیسمون هم کولرمستر بود. حالا بگذریم از اینا، خیلی سخت بود واقعا این اسمبل RGB. اگه نمیتونید، تایم ندارید و خودتون میخواد اسمبل کنید، اصلا سراغ RGB نرید، از نظر من میشنه. خب امیدوارم خوشتون اومده باشه، ولی بالاخره تموم شد، همه فناش با هم سینکن و عرضم به حضورتون که خیلی قشنگ شده. حالا مدل مختلف RGBش هم شاید بذارم بریم. کارت گرافیک 3060 تی مون هم خیلی گاده واقعا، از این RGB هاش معلومه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون باشه، ادامه ویدیو رو ببینید، حتما لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره. خداحافظ.